قاطعیت امریکا و عربستان سعودی بر مبارزه مشترک بر ضد گروه داعش در افغانستان. وزیر خارجه امریکا و عربستان سعودی اینجا در ریاض پایتخت عربستان سعودی از عزم و اراده قوی خود علیه تروریسم و گروه داعش در افغانستان سخن میگویند. وزیر خارجه امریکا میگوید اجازه احیای دوباره تروریسم را در افغانستان نمیدهند و بر این مسئله تمرکز دارند. از زمان پایان طولانی ترین جنگ امریکا در افغانستان نشان دادیم که ما همچنان بر جلوگیری از احیای تروریسم در افغانستان تمرکز داریم. یک جا با شرکا و همسایگان افغانستان کار میکنیم تا ظرفیت مقابله با تروریسم که ممکن از افغانستان سرچشمه بگیرد کار میکنیم. وزیر خارجه آمریکا این را هم گفت، هرچند طالبان دشمن سرسخت داعش خراسان هستند و خود علیه گروه داعش می جنگند، اما در صورت لزوم ایالات متحد از توانمندی های خود علیه این گروه استفاده خواهد کرد. طالبان دشمن سرسخت داعش خراسان هستند و خودشان علیه این گروه اقدام می کنند. اما صرف نظر از آن، ما ظرفیت خود را برای انجام اقدامات لازم جهت محافظت از امنیت خود در برابر هر تهدید تروریستی که ممکن است از افغانستان سرچشمه بگیرد حفظ می کنیم. وزیر خارجه عربستان سعودی نیز تأکید می کند که اجازه نخواهند داد تا افغانستان دوباره برای گروه های تروریستی پناهگاه امن باشد. ما تمرکز بر افغانستان را بیشتر می کنیم تا افغانستان دوباره پناهگاه امن برای گروه های تروریستی نشود. ما روی چالش های مشترک با هم کار می کنیم. در رابطه با افغانستان، من از صمیم قلب به خاطر مراقبت و توجه خوبی که از جانب امریکا داشته ایم تشکر می کنم. امارت اسلامی می گوید نیروهای دفاعی افغانستان توانمندی دفاع از حاکمیت ملی را دارند و با روی کار آمدن امارت اسلامی داعش در افغانستان کاملا تضعیف شده است. گاهی وقت انفجارات میکنن، گاهی وقت بعضی از حملات که بسیار نسبت به تجاربی که ما داریم مردم افغانستان دیده، این نزدیک به 1% و 1.5% یک مشکلی هست. آگاهان به این باورند که کشورهای منطقه نگران فعالیت گروه داعش به دلیل امنیت کشورهای خود هستند و اگر بر رفع این نگرانی ها از سوی امارت اسلامی رسیدگی نشود، این تهدیدات پیامدهای منفی بر سیاست این کشورها در قبال افغانستان خواهد داشت. داعش، القاعده، کل از یه وسیله هایی هستند برای خاطر ناامن ساختن منطقه و اهداف اقتصادی منطقه که بتانند و اهداف خود به دست بیارند. اخیراً قماندانی قوای مرکزی امریکا سنکام اعلام کرد که ثناء الله غفاری، معروف به شهاب المهاجر، رهبر شاخه خراسان داعش را در ولایت کنر کشتند. داعش همچنان مسئولیت 3 حمله را در جریان 6 ماه گذشته در ولایت بدخشان بر عهده گرفته است. تازه ترین این حملات که داعش مسئولیت گرفت، انفجار در مراسم فاتحه خوانی نثار احمد احمدی، معاون پیشین والی بدخشان بود که در آن مولوی صفی الله صمیم، قماندان امنیه سابق بغلان، با 11 تن دیگر جان باختند.